امامالله رحمان را ما با جنایت‌های ضد بشریت متهم کردیم و برای این یک شکایت رسمی در حجم 250 صفحه و با پیشنهاد بیشتر از 1000 صفحه دیگر با نشان دادن بیانات و جنایت‌های حکومت امامالله رحمان با نوار و عکس‌ها به دادگاه بین‌المللی فرستاده شد که الان بازرسای این دادگاه در حالت بررسی آن هستند و وقتی که وکیلان بین‌المللی ما که تجربه کار با دادگاه بین‌المللی را دارند این پرونده را آموختند و اون را کافی و خیلی هم مدلل متقن برای فرستادن به دادگاه بین‌المللی پیدا کردند و آنها مطمئنند که این پرونده حتما در دادگاه بین‌المللی بررسی خواهد شد. اما چون هیچ کشور عضو این دادگاه تا به حال پشتیبانی رسمی خود را از این شکایت اعلان نکرده است، معمولا این گونه شکایت ها از طرف سازمان ها یا شخصیت ها وقتی بیشتر نیاز دارد که ما انتظار جواب دادگاه بین‌المللی هستیم. همین که پرونده رحمان به دادگاه بین‌المللی رسید، هیچ اپوزیسیونی از آسیای مرکزی و حتی از سابق شوروی این کار را کرده نتوانست. خیلی افسوس می‌خورم که اون حسد و رقابت باعث می‌شود که این دستاوردها را نبینند.